ماشاءالله ماشاءالله توت وطن است. توتم توت وطن. زیر توتا بیایی آبم آب روان، آب کاریز است. آب کاریز است و توتم در چلو صاف گرفته، چلو صاف زده. بیادر از یک طرف به بسیار خوبی آب یخ کده. در زیرش چی کردیم خودتان ببینید دوستو. توتا ای طرف آوردم، آب است روان در کاریز. در اینجا زیر توتاست. خب امروز تنها هستم اینجا چون فامیلا دور هستم. فعلا فامیلا در اون طرف است. در زیر یک دانه خشت خو میبینی، خشت ماندیم و بعد از او آب تاب می حدش پر کرده. در سر خشت نه ایچی را ماندم و می چلو صافه. بعد از او توتم نام خدا توت است که توت ماندیم. توتم توت وطن است. آبم میبینین تماشا میکنی. آبم آب کاریز است. آب کاریز است، همه کم از کمی است. از یک طرفش آب مبرایه و از دیگه طرف درش آب مدیه. توتا کم تو بانی کمی توتم سرد شوه. بعد از او بخیر نوش جان کده برو. با اجازهتون دیگه ما بسم الله کنیم. همه که تکاندم برای خود که تنها خودم بخورم، دیگرها خورده بودن. نام خدا توتم یمی مازدارم. توتای وخمی و سرخایش بخوری دیگه. چطور از دوستا؟ با اجازهتون دیگه خورده بریم. توتای پخته پختهشه بسیار است. یک نفر خوردم نمیتونه. ازم یک سر بخوریم خاموشه اوسو کده. اما پختایشه بخوریم. توتا مزه میده در کدامن در شمالی. نام خدا توت است.